سلام دوستان، وقتتون بخیر. این قسمت میخوایم سیستم خنک کنندگی هلیکوپتر رو نصب کنیم. خب دوستان، این قسمت اومدیم برای نصب رادیات آب، یعنی سیستم خنک کننده موتور براتون توضیح بدیم. این قسمت رادیات اسیکراس ما استفاده کردیم. خب دوستان، دلیل انتخاب این رادیات خنک کننده موتور این بوده که یک سبک بوده و دو حجم آب بیشتری میگیره و راحت‌تر خنک میشه و یه دلیل دیگه هم داره که اونم براتون تو کار توضیح میدم. پس با ما همراه باشید برای نصبش. قبل از اینکه ادامه این برنامه رو ببینید، لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تنها راهی که میتونه از ما حمایت کنید. خب دوستان، این رادیات رو که بخوایم ببندیمش یه سری اورنگ اینا نیاز داره بذاریم زیر پایه هاش که موقع لرزشانی زخم نشه و حالا بازم بستنشون متفاوته. بعضیا مثلا این زیر کار میبندن کف موتور، این قسمت که جاگیر نباشه. ما اومدیم این قسمت بستیمش، یعنی این قسمت طبیعی شدیم به اندازه کارمون بوده. این قسمت میخوره، یه دونه جنت هم داره که اون پشت میخوره و یه دونه هم مخزن داره که این قسمت میخوره. را براتون کامل توضیح میدیم دوستان، با ما همراه باشید. یه دونه فن هم طراحی کردیم برای خود خنک کننده این رادیات. آب رو باز نه داشتی میکشه. خب دوستان، این تیوب دوچرخه است، چون جنسش نرمه آوردیم برای به عنوان ضربه‌گیر استفاده کنیم، چون قسمت کارمون رو خراب نکنه. به هر حال لازم داره 4 تا لازم. و یکی سوراخ هم وسط کار میزنه، خیلی تیز دوستان. محمود دلیل این سوراخی که میزنی چیه؟ این باید بره تو اون پایه قرار بگیره و من این قسمت روشش بدم که یه سوراخ اینجوریه. دوستان، یه سری تغییرات اساسی داشتیم داخل این کارگاه. اولش این رنگ بود، یه سری کولر رو ما عوض کردیم. یکی از مشترکین لطف داشتن یه کمکی کردن، ما هم تونستیم این کار رو انجام بدیم. واقعا الان هوا اوکی شد، کارگاهمون هم یه ذره رنگ پوش عوض شد، خیلی عالی شد. توجه بکنید، واقعا دمت گرم. عثمان زودتر، چرا اینقدر دیر کار میکنی؟ چیز منم میترزم که درزم نباره. این قیچی داشت، این قیچی ها نیست، بگرم راحت تر بود. روزا می‌خواستم با این تیغ نگاه کار کنم، گفت بیا بای. الان این ادامه میشه که خوب نیست. چیزی میترسم دستات. خب 4 تا آماده کردیم، بریم که نصبش کنیم. با ما همراه باشید دوستان. نه این قسمت نه امیرم راحته. این دوتا هم باید بالا نصب میشه. روش سمت شد داشتیم به رنگ نخوره رادیات.
هم داخل زاش نه. خب الان قسمت قرار میگیره دست بش باش آقا برید خب دوستان این قسمت پایه هاش هست با فلز تسمه درست کردیم اینا تسمه معمولی 2 میل است که سبک باشه خب آوردونه داشته باش نه. خب این قسمت هم با 2 تا پیچ 6 بسته میشه. دوستان این قسمت که میاد پایین مال نگهدارنده فنه که فنا نگه میداره و محکم بسته میشه که دیگه لرزش نداشته باشه. این احتمالا یه خورده کج باشه چون دست من قبلا شکست یه جوشکاری همینجوری زدیم روش گم نشه. در بیاد 2 تا بیاد بله من لرزش زیاد داشت برخورد کرد اینا مجبوریم 2 تا چیزی پای قسمت بذاریم که دیگه لرزش زیاد نداشته باشه. نه مشکلی نداره فقط شده خب بچه من این تقریبا من قسمت نصب فن خنک‌کاری رادیاته که مال 206 یا همون استیکراز دوتاشون یکیه فرق نمیکنه همین مدل میخوره چون بزرگتره اینو انتخاب کردیم که برای خنک‌کاری جوابگو کار باشه. قبلا تست شده سالمه و نماش هم همین دوستان یه دونه هم سوکت برق داره که یه منفی و یه مثبت هم بهش وصل میشه. آقا این قسمت میخوره اینجوری. خب همراهان آقا یه سری یه نقطه نظراتی داشتن در مورد این هلیکوپتر که شما این کارتون هست این کارتون نیست این ایراد داره این ایراد نداره. ممنونم که ما رو راهنمایی میکنید حتی اینکه دنبالمون میکنید. این شغل ما هلیکوپتر سازی نیست. ما هم علاقه داشتیم اومدیم خودمون رو محک زدیم میخوایم این هلیکوپتر رو بسازیم. مسلما خطاهایی داره یه سری نواقصی داره اینو نواقصش رو حتما رفع میکنیم. دوست داریم این هلیکوپتر رو دیگه با شما در اشتراک بذاریم که هم شما ببینید هم خود. این کار اگه بدون ایراد باشه و چالش نداشته باشه اینا که فایده نداره. کار باید ایراد داشته باشه ما بریم سراغ ایرادات رو رفع کنیم. همینش خوشگل‌تره همینش بهتره آدم لذت میبره. قرار نیست که یعنی ما اینقدر حرفه‌ایم که اینا بخوایم سریع تموم کنیم و بدون عیب نقص پرواز کنیم. نه برای اون دوستانی که نظر میدن شاید خیلی هاشون هم تو کار این باشن واقعا ما بتونیم ازشون استفاده کنیم هیچ مشکلی نداره. زیباور اسمم بله این هلیکوپتر به هر قیمتی شده باشه باید پرواز کنه. 100% میشه ما کارمونه همه زحمت کشیدیم باز راهاش کنیم و ولش کنیم بریم بگیم خب تموم. نه مورش رو زنم بله یه سری از دوستان خب یه سری نقطه نظرات واقعا عالی چیزی که من دیدم راجع به این پیشنهادهای خیلی خوب دادن. خب بعد اکثرا میخوان یه راه ارتباطی داشته باشن که بتونن اون نظراتشون رو به خودمون بگن. چه راهکاری هست که میتونیم بهشون بگیم؟ ببین آقا بروز ما که خودت میدونی یا خود سرمون شلوغه. ببین من باید روز برم سر کارم حداقل بدونم یه لقمه نون در بیارم بتونم شبا بیام اینجا کار کنم یا یه ساعتی از زندگیمو بزنم برای کار.
میشه یه خورده وقتمون نیست واقعا، ولی یه راه ارتباطی چیه که مخاطبین بتونن نظراتشون رو بگن؟ تو شهر کانال یه شماره گذاشتیم برای تماس یا پیام چیزی کسی داره نظری هر کی داره میتونه بده، ما هم به دیده منت شاید اصلا واقعا من اینه که استفاده کردم شاید اشتباه باشه، همینجا جلوی هزینه رو اگه بگیریم بهتره. دوستان این هلیکوپتر با همراهی شما ساخته میشه، پس به نظرات شما احترام میذاریم. حتما نظراتتون رو کامنت کنیم برام. نظرات شما احترام گذاشته میشه، حتما نظرتون قابل احترامه و اینکه هر برنامه هر داستانی هست بهمون بگید. خب این مسلمه که قطعاً حالا شما که نه، هر دانشمندی یا هر به قول معروفی مخترعی توی بحث اولیه زمینه اولیه ممکنه 2000 بار شکست بشه، ولی این دلیلی نمیشه که شما بخواین از آرزو و هدفی که دارین دست بکشین. دمشون گرم، هر کی نظر مثبت میده، هر کی نظر منفی میده. یه سری‌ها باعث میشن که ما بتونیم پیشرفت کنیم و یه سری هم باعث میشه که ما بتونیم امید بیشتری داشته باشیم. قطعا اونایی که کامنت منفی میذارن یا به قول معروف از چیزهای اشتباه ما میگن دلیل بر پیشرفتمونه، و اونایی هم که کامنت مثبت میذارن ما رو به امید به این پروژه بیشتر میکنن. همون برادرای رایت هم مگه فکر می‌کنی بار اول که ساختن یه دفعه پرواز کرد؟ نه، 1000 تا ایراد داشت. محمود میدونی یکی از برادرای رایت مثل شما کتل بود؟ خدا را شکر. افتخار می‌کنی که کتل. کتل‌ها تو دنیا خیلی آدمای معروفی هستن. خدا کنه. خب اینجا دوستان یک عدد سیمه که منفیه، همینجا وصل میشه به خودش. اگه برعکس بزنی احتمال داریم دورش برعکس بشه، بعد باید تست کنیم. یعنی قانونا این باید از این ور بتابه که این بادو بزنه تو این رادیات خنک بشه. یعنی اگه بزنیش این ور احتمال داره برعکس بشه. آقا محمود بله. میشه چند زودتر این قسمت و این بخش رو تموم کنیم؟ من دارم اذیت میشم، هی بلند میشم میشنم. این دیگه کار نداره، همینه ما میزنیم اینجا، حالا بعد سیم شکن کوتاه‌تر کنیم. بله. هر وقت دوست محمود میگم کچل، میدونی چی میگه؟ چی میگه؟ میگه سر یا جای مو یا جای عقل. به نظر تو این حرف یعنی چی؟ دوست محمود میخواد کمبودای خودش رو توضیح کنه. خب دوستان این قسمت هم یه فیش اومده که مال برقه، بعد آقا یه فیلم بردار اگه بیاد از اون بر براتون بله توضیح بله. کنه. اگه دوریمونه نشونه خیلی عالیه. این کابلش از اینجا آمده، روکش نسوزم برای گذاشته اومده روی این رله. خب دوستان من آقا به روزی فراموش کردم باتری باز گذاشتیم زیر شارژ که تست کنیم. به نظر همین الان باتری بذار زیر شارژ تا قسمت‌های بعد توضیح یه 10 دقیقه شارژ بشه. این رله اومده اینجا دوستان، دو تاش مثبته. آقا به روز خسته نباشی. قربونت سلام باشه. هم بالا شارژ نمی‌کنه. خب مشکل بزن مثبت قرمز. دوست محمود شاگرد تو انگار کار بلد نیست. یاد میگیره. خب دیگه الان من فقط قسمت خلبانیش رو انجام میدم. کل ساختش رو واسه من. یعنی دوست محمود خلبانی بلد نیست؟ نه فقط خب پس تا بخواد این شارژ بشه بله. میخواین بشین یه تایی آبی چیزی بخوریم؟ منم خسته شدم. بفهم هر جور راحتی شما، ما تابع امر شما. آقای فیلم بردار بفرمایید شما. آقا بروز نظری چیزی برای تغییری تحولی چیزی چیزی که می فکر کنه خب رنگ خب ما رنگمون آقا بروز ما باید اینجا با پمپ باد رنگ کردیم، بعد کارگاه کوچیک نه خود رنگش همینه میخوام بودم. بقیه رنگ شما نمیتونید با این رنگ‌های اسپری بزنید چون اصلا رنگ نمیگیره. زیر کار امتحان کرد رنگ زرد اینا یه مشکل خب ما خود داریم. خب سر اختلال نظر داریم سر رنگ.
ما رنگ یه رنگ دیگه رنگ زرد، حتی زرد نه، زرد به صورت انبی. شما مشکی نظرتون چنه؟ یه از مخاطبین بخیم رنگ مد نظرشون چنه؟ بخوایم کابین به اضافه اسکلتش رنگش عوض کنیم. آقایون مخاطبین و بینندگان عزیز، استادان ما اختلاف نظر روی رنگ هلیکوپتر دارن. خب ما می‌خوایم این نظرسنجی بذاریم بین شما. رنگ انبی خب بله. با ترکیب مشکی هر کی بخواد مثلا این رنگ رو انتخاب کنه. رنگ انبی با ترکیب مشکی. اسم بهروز رو بفرست. اسم بهروز رو کامنت کنید. رنگ مشکی یا دست با سفید. مشکی و سفید اوس محمود رو کامنت کنید. ببینیم این مسابقه بینشون به کجا احترام به خودشون هم هست. انتخاب رنگ این هلیکوپتر که بخواد حالا کامل باشه و اینا بستگی به نظرات شما داره. ما هم اینجا که هیچ کاریم. البته چایتون رو بخورید. الان نوبت منو بیام بشینم چای بخورم. خودتون باید فیلم بگیرید. البته چیزی هم هست، ما بخوایم رنگش رو عوض کنیم برای زمانی که دیگه پروازش اوکی بود میاریم دوباره از اوراق میکنیم رنگا چیزی که دوستان گفتن رو استفاده میکنیم. خواهشاً همه‌تون توی نظرسنجی شرکت کنید. رادیاتور فنش رو نصب کردیم. الان یه دو قسمت دیگه مونده، منبع آب و جنتش. مثلا بریم من میارم باشید. خب این از اینه. مخزنه. مثلا معمولی مخزن چیه؟ 206 206. پادرون 206 خب چند لیتر رو بگیریم؟ لیترش هم 2 لیتر. لیتریه؟ این قسمت من قبلا دوستان پایه هاشو اندازش زدم جوشکاری کردم که تو تصویرم مشخصه. کجاست؟ اینجا. دوستان بعضی موقع هم میشه که این بعضی رادیات‌ها هستن خود دری روشون نصبه، یعنی دیگه نیاز به این مخزن نداره. ولی من چون یکم جاش اینجا کوچیک‌تر بود، بسته‌گوی‌تر بود، اینا استفاده کردم دیگه مجبور شدم این مخزن رو براش تعبیه کنم. ولی بعضی هم مثل خودروی پیژو 405 در رادیات روش دیگه این مخزن نیازم نداره. این هم از لوگومون که با همکاری عثمانی و دوست خوبمون آقای فیلمبردار اینا بین کردن شد. خوب شد. اسلام متخوری با کمترین امکانات به نظرم یه طرح خوب داره بردیم، نه؟ آره خیلی باحال ازش. خوشگل شد. خب مخزن رو بستی؟ بله. چند؟ یا این قسمت اون خب یه رسن این قسمت هم یه جنته که از کف مخزنمون میاد به این قسمت پایین رادیات بس میخوره روش. بعد اینا رو با دو تا بس این قسمت میبندیم که زیاد آویزون هم نباشه و میمونه این یکی یه دونه هم میخوره به این مخزن. این قسمت جا داره. ما چی بسنونی؟ قسمت مال قسمت بالاشه که آب
بخواد برگشت بخوره بینا. اضافش. آره الان دوستانی که فنی کار باشن اینا رو قبلا دیدن یا کسانی که 218 باشن قبلا رویت شده براشون مدل شبه. خوب شد. اینم از این. یه جنت هم داره پشت، یه جنت هم داریم بالا که میخوره به در ترموستات. در به ترموستات. حالا بریم اون پشتی رو نصب کنیم. این بربر نخوری زمین موقع کاری شده به خاطر اون پلاستیکی و اینا طرش رو عوض کردیم که حرارت اگزوز داغش نکنه زیاد. قسمت یه بس هم روش میخوره که بعد سفت میشه. اینجا دیگه چیز خاصی نداریم، فقط بریم برای جنت بالاش. جنت بالاش یا خورده پیچیده است به خاطری که من بار اول از وسط این رد شرم که بره بعد این شاید احتمال داره تصمه خرابش کنه و اینا اومدیم طرش رو عوض کردیم. حالا بریم ببینیم طرش چی میشه اصلا خوب در میاد یا نه. ماشینی که برش میکنم ماشین ماشینی پژو 400 همش بله. آقا بریم زیر نگاه باتری کن، اگه شارژ شد بیا فنش هم براشون تست کنیم تا بخوایم اینو من یه حرکتی روش انجام بدم. دیگه شارژه الان دیگه جواب کارمون نمیده حداقل. بیا شدی لامتس هست آقا برو سو کشو یه سیم فنری بهشونه بیار برون نه نگیره کشو سیم تلفن بیارون. خب دوستان هم تست لامپ اونه که برا بدنه رو باید اینجا چک کنیم. این برق داره بله دو تاش گفتیم برقه، یکیش هم منفی که از خود ECU دستور میگیره که فن چه موقع کار کنه. خب بذار ببینیم از او ور بگیر دوست من. ببین من اینجا وقتی یعنی دارم الان کار ECU رو انجام میدم، وقتی که ماشین حرارت دمای موتور بره بالا خود فشنگی آب دستور میده به ECU که تو این دما باید فن کار کنه. یه منفی میفرست برای رله بین حالت در میاد. بکنم اینجا سالم نیستم سالمه کار میکنن. خود رله فکر کنم مشکل داره. مشکل از کجاست دوست محمود؟ این احتمال زیاد ریلمون مشکل داره. حالا بذار ولی کار میکنه دیگه الان نشون داره که داره کار میکنه. حالا بذار باز یه تیکسی من بیارم که مطمئن باشم دیدم هست اینجا چیزی. برای سرنه برای باره خیلی چی بکنیم آه؟ برای باره خیلی خونچهش کنیم رفت بالا خراب شد دیگه. ان الله و انا الیه اونجا تو کابین چراغ داره که اخطار بهت میگه که الان دمای آبت بالاست، شما باید خب این الان که قبلا کار میگه تسلام بود چون ما با تسلام بدل میدادیم به خاطر قدرتش رو بالا بود اینا. آره خسته نباشید دوستان. ممنون. خواهشاً روی چیز
خدا را شکر رنمون سالمه و به خاطر تسلا هم بوده. آره تسلا من تو خود سر کار که ماشینا رو تست میکنم با همین جواب میده. ولی اینجا حالا یا باتری ضعیف بود یا هر چیز یا این موتور قوی بوده با این جواب نداد. گفتم یه خورده با کلاس باشیم نشد ولی با این سیم بالاخره جواب. شما به روز خدمت باتریمون هم میتونید بردارین دیگه. دوستان عزیز، این پروژه هلیکوپتر چیزی نیست که بشه خیلی زود اونو به پایان برسونیم. قطعا توی این مسیر خطاهایی هست که ما باید اونا رو برطرف کنیم تا بتونیم یک سازی درست و با هدف پرواز داشته باشیم. منتظر بمونید و ما رو همراهی کنید. قطعا حمایت‌های شما باعث میشه که هر چه سریعتر این پروژه به نتیجه برسه و روزی رو میبینیم که کنار هم تست پروازش رو انجام بدیم. انشالله. آقا محمود این برای چیه؟ این برای جنت بالاشه دوستان. یه خورده پیچیده است تا ما بخوایم لابلا این کار ردش کنیم و نصبش کنیم. حالا چون احتمال داره تایمش زیادتر باشه زیاد طول بکشه میخوایم اینا سر حوصله بعدا انجام بدیم بعد نصبش رو برای دوستان نشون بدیم. چیز ساده است. حالا ما میخوایم از این قسمت ردش کنیم بیاد بره اینور. یعنی چیزی نیست که بخوایم آموزش بدیم اینا. و اگه میخوای قسمت قبلی نیاز نیست نیاز هم نیست که دیگه کار خاصی ما اینجا دیگه نداریم. خب ها به روز چیزی دیگه هست؟ یه قسمت فقط هم یه دونه جمع کن که دیگه سیستم خانه کانالیش تموم بشه. ما اینا حتما انجامش بدیم تو قسمت‌های بعد فیلمش رو نشون میدیم. انشالله بریم سراغ قسمت‌های بعد. خب آقا به روز یه چیزی هم هست. این رادیاتی که من استفاده کردم چون مال خودرو استیکراسه دنده اتومات بود یه روغن میاد میره تو رادیات خنک میشه. روغن خود گیری بوکس واسکازی. و من اینا بخواد بیشترم بخواد این استفاده کنم گفتن شاید در آینده نیاز داشته باشه که این جعبه دنده چون جعبه دنده‌مون باید عوض بشه بعدا یا خود زاهاش رو بزرگتر کنیم به پوسته آلومینیوم نیاز داشته باشیم که این واسکا این روغنی که تو این گیری بوکسه خنک بشه. یعنی از یه پمپ استفاده میکنیم که روغن بیاد تو خود رادیات بچرخه و بره. این قسمت مشخصه. قسمت پایینش روغن راحت میاد خنک‌کاری میشه برگشت میخوره میره توی گیری بوکس برای مسافت‌های پروازهای طولانی. خب دیگه چیزی نیست. خدا نگهدار تا قسمت بعد.